متشکرم ای خداوند، تو خدای برکت دهنده هستی و تک تک ما خداوند اینجا هستیم که دریافت کنیم. ما دریافت کننده هستیم، پس دستامونو به سمت تو دراز میکنیم خداوند، که از طریق کلامت خداوند قلب‌های ما رو، زمین‌های قلب ما رو آماده کنی خداوند، تا اون بذر نیکو در بطن‌های قلب ما کاشته بشه پدر عزیز، نه فقط کاشته بشه بلکه ثمر بسیار بیاره. باعث کلام تو خداوند برکت بده و کلام او دیدبانی کن خداوند، که نه فقط کلامی عادی بلکه پیامی از آسمان، پیامی از قلب تو برای بدن عزیز تو باشه، چون که در نام عیسی مسیح دعا کردم، آمین. انتظار داریم با محبت خدا ملاقات داشته باشین، یاد بگیرین در محبت خدا زندگی کنین و همینطور هم با محبت خدا هم شروع کنین به محبت کردن. موضوع امروز محبت خداست. هفته گذشته در مورد قسمتی در مورد پدر، پسر، روح القدس، تثلیث صحبت کردم و همینطورم چطور عیسی مسیح میگه که من نور این جهان هستم و هر کسی منو پیروی کنه در ظلمت نخواهد موند بلکه نور حیات رو خواهد داشت. خداوند نور است و هیچ ظلمتی در وی نیست. و هفته گذشتم در مورد این قسمت هم صحبت کردیم که چطور در آفرینش خدا زمانی که گفته که روشنایی شود و روشنایی شد، چطور خدا نور رو از ظلمت جدا کرد و به نور گفت این نور نیکوست، یه چیز عالیه، چیز خوبیه. پس ظلمت جایی هست که زمانی که آدم و حوا گناه کردن از خدا جدا شدن و کار روح القدس یعنی کار عیسی مسیح این بود که دوباره ما رو روشنایی کنه، یا اینطوری بگم دوباره به راه خودش هدایت کنه که بتونیم به نقشه خودش پی ببریم. یوحنا باب 12 آیه 46 اینجا میگه من نوری در جهان آمدم تا هر که به من ایمان آورد در ظلمت نماند. من نور عالم هستم، کسی که من رو پیروی کند در ظلمت سالک نشود بلکه نور حیات رو یابد. زمانی که خداوند در خروج بود که ملاقات با موسی داشت و خدا موسی رو خواند، گفته که برای که میخوام تو رو بفرستم برای قوم خودم اسرائیل که از اسارت بیرون کنه. بعد از این گفته که پس زمانی که برم اونجا بگم کی منو فرستاد، و اونجا خود خدا خودش رو چطور معرفی کرد؟ برو و بگو که من هستم منو فرستاده. خیلی جالبه نه؟ اسم من هستم. نمیدونم در مورد این فکر کردین چطور میتونه خدا مثلا اسمش رو بگه که من هستم. یه چیزی هست که میتونید در موردش فکر کنید، شاید امروز یه مکاشفه هایی به دست بیاریم. عیسی مسیح که زمانی که در این دنیا هم آمد، میبینیم که در یه قسمتی که روبروی شاگردانش شد، مخصوصا در زمانی که میخواست پاهای عیسی مسیح رو پاهای شاگردانش بشوره، و اونجا کلام خدا میبینه و خدا و عیسی مسیح، یوحنا باب 13 آیه 3 و عیسی که قبل از اینکه پاهاشو بشوره میگه که ببخشید، یوحنا 3:35 میگه که نه اشتباه میکنم یه لحظه
درسته، یوحنا 13:3 میگه که عیسی که میدانست پدر همه چیز رو به دست او سپرده و از جانب خدا آمده هست و به سوی او میرفت، اون موقع هست که شروع کرد به خدمت کردن. یعنی عیسی مسیح خودش میدونست خودش کیه، میدونست از کجا آمده و کجا خواهد رفت. همون قسمتی هم که الان خوندیم در یوحنا باب 8، زمانی که من نور این عالم هستم، هر کسی منو پیروی میکنه در ظلمت نخواهد بود. فریسی ها بودن که آمدن گفتن که ببین تو خودت برای خودت شهادت میدی، این درست نیست. میگه که نه، من میتونم اینو بگم به خاطر اینکه من میدونم از کجا آمدم و کجا خواهم رفت. هویت خودم رو میدونم، من خودم رو میشناسم، من هستم آن که هستم. من اینجا چیزهایی بازی نمی کنم، یک شخصی نیستم، یک ماسکی نذاشتم، بلکه من میدونم من کی هستم. چطور میتونست عیسی مسیح همینطور که در یوحنا باب 13 میگه که خداوند شاگردانش رو دوست داشت تا آخر دوست داشت، یک محبتی بود که نه ناقص بود، که یک زمانی که شاگردان رو انکار میکنن دیگه محبتش کم میشد، بلکه عیسی مسیح تا آخر شاگردانش رو دوست داشت. چرا؟ برای اینکه خودش در تمام وقتی در این دنیا میرفت با این آگاهی، با این ایمان میرفت که میدونست من مورد محبت پدر آسمونیم هستم، خدا منو دوست داره و من با خدای پدرم مشارکت دارم. و جایی هست که خود عیسی مسیح میگه که پدر پسرشو دوست داره و هر چیزی که هست به اون نشون خواهد داد و حتی زیادتر هم به اون نشون خواهد داد. با این حال زندگی میکرد که من مورد عشق پدرم هستم. این یه چیز خیلی مهمی عزیزان که خواهیم دید که خیلی مشکل‌های، یعنی این مشکل هویتی که ما ندونیم ما کی هستیم، باعث میشه که توی این چاه‌های دنیا میافتیم و از راه خداوند بیرون میاییم و همینطور هم نمیتونیم درست خدا رو، عیسی مسیح رو پیروی کنیم. عیسی مسیح خودش میدونست پدر من رو دوست داره و همه چی رو به من نشون خواهد داد. پدر منو دوست داره برای اینکه من کارهایی که به من داده منو انجام میدم، نه به خاطر اینکه من باید انجام بدم، به خاطر اینکه من رو دوست دارم انجام میدم. فراموش نکنیم عیسی مسیح پسر خداست و همینطور هم پسر انسانه. او میتونست دائما یا حتی یک بار یا دو بارم میتونست گناه کنه، میتونست نااطاعتی کنه، فقط عشقی که به پدر داشت نمیگذاشت یه گناهی انجام بده و هر کاری که خودش میکرد و خودش هم فروتن میکرد میگه که من نمیدونم از خودم کاری بکنم، هرچی پدر میگه من این کار انجام میدم، من در پدر، در محبت پدر قرار گرفتم و در محبت پدر من راه میرم. این یک سری هست که آخر خواهیم دید که امروز میتونم بگم که خدا روش خودش رو به ما نشون خواهد داد. چیزایی هست که برای ما باز خواهد کرد که ما بدونیم که چطور باید رفتار کنیم یا چطور با چه قدمایی، چه تصمیمایی باید بگیریم که واقعا در محبت خدا قرار بگیریم. زمانی که یحیای تعمید دهنده آمد و شروع کرد به موعظه کردن و گفته که توبه کنین، بازگشت کنین، تعمید میداد، بعد از این فریسی ها آمدن گفتن که تو کی هستی؟ تو مسیح هستی؟ گفته نه، من مسیح نیستم. تو کی هستی؟ آیا ایلیا هستی؟ گفته نه، ایلیا هم نیستم. تو کی هستی؟ پیغمبر هستی؟ نه، پیغمبرم نیستم. اون پیغمبر هستی؟ نه، اینم نیستم. تو کی هستی؟ یحیای تعمید دهنده چی گفت؟ گفته من صدای ندا کننده ای هستم که در بیابان فریاد میزنم، راه خداوند رو راست گردانید. خودش پس هویت خودش میدونست کیه. خودش گفته که من مسیح نیستم. شاگردان بسیاری داشت، فقط خودش میدونست من کی هستم،
من نه یحیای تمید دهنده هستم، من پیغمبر بزرگی هستم، نه، من یک صدایی هستم که فریاد میزنه که راه‌های خداوند رو مهیا سازی. بعد از این آمدن شاگردان خودش به یحیای تمید دهنده گفتن ببین اون که تو گفتی که پسر بره خداست، اون الان شاگردانی بسیار زیادی دور خودش جمع کرده، مثل این که ببین مواظب باش. خودش چی میگه؟ من میدونم من کی هستم، اون باید الان برافراشته بشه، من باید کوچیک بشم، من میدونم من کی هستم. حسودی به وجود نیامد به خاطر که میدونست خودش کیه. و اینجاست که ما روبروی مشکلات قرار میگیریم، ما نمیدونیم ما کی هستیم. به این خاطر حسودی به وجود میاد، ناراحتی به وجود میاد، تلخی به وجود میاد و خیلی چیزایی هستن که ضد کلام خدا، یا حتی میگم ضد محبت خدا ما عمل میکنیم. چرا؟ برای اینکه ما نمیدونیم ما کی هستیم. ما با زبان اعلام میکنیم، میگیم که خدا منو دوست داره، فقط هنوز با ته قلبمون ایمان نداریم خدا ما رو دوست داره. عیسی مسیح دائما هر جایی که میرفت میدونست رابطش با بابا عالی، عاشقانه منو دوست داره، با این عشق من اونجا وصل هستم و با این عشق من شروع میکنم خدمت کردن. حکم اول، بزرگترین حکم چی بود؟ خداوند خدای خودت رو دوست داشته باش با تمام دل، با تمام ذهن، با تمام قدرتت، و همینطور همسایه خودت رو دوست داشته باش همینقدر که خودت رو محبت میکنی. یعنی یک محبتی وجود داره که اول باید خدا رو دوست داشته باشم، بعد از این باید خودم رو دوست داشته باشم، بعد از این میتونم دیگران رو دوست داشته باشم. سوال امروز خداوند اینه که الان اصلا خودت میدونی که تو کی هستی؟ ما کی هستیم و کجا قرار گرفتیم؟ اگه من یا تک تک ما اینجا که هستیم، اگه من یا تنها زمانی من میتونم شما رو محبت کنم که زمانی که من این محبت رو میگیرم، درسته یا نه؟ در یوحنا باب 4 آیه 7 تا 8 یا نه 4 19 اینجا میگه که ما دیگران رو محبت میکنیم چون اول خدا ما رو محبت نمود. تو فقط میتونی محبت رو یا محبت کنی زمانی که تو خودت محبت رو دریافت کردی، درسته؟ اگه پول نداری نمیتونی به کسی پول بدی، زمانی که پول گرفتی میتونی پول رو بدی، درسته؟ پس همینطور هم با محبته. و اگه تو چیزهایی هست که باید خودمون رو فکر کنیم، اگر تو این آمادگی رو نداری و در خاص تو نیست دیگران رو محبت کنی، عزیزان محبت نخواهی گرفت. اگر تو این تصمیم رو نگرفتی که کلام خدا میگه که همدیگر رو محبت کنین، اگر تو این تصمیم رو نگرفتی که درسته این واقعیت، این کلام خداست، خدا محبته و خدا میگه من باید دوست داشته باشم، اگر تو ضد این محبت بیستی، به تو گارانتی میدم محبت نخواهی گرفت. تقریبا مثل یک شیر آب میشی، بسته هست، آب هست و چشمه آب هم هست، از اونجا میخواد بیاد، فقط تو جلوش ایستادی و اجازه نمیدی. به این خاطر زمانی که باز میکنی از اونجا دیگه آب میاد، دیگه فکر نمیکنی چطور، درسته یا نه؟ و زندگیمون همینطوره. اگه من خودخواهی سعی کنم زندگی کنم، فقط برای خودم فکر کنم، محبت رو نخواهم گرفت، هر چقدر محبت هست. این لوله آب پر از آبه، یا فقط مهم اینه که زمانی که ما این تصمیم رو گرفتیم، خداوند این درسته، کلام تو میگه که یک دیگر رو محبت نمایید، کلام خدا میگه این درسته، کلام تو میگه که یک دیگر رو محبت نمایید، کلام خدا میگه، زیرا محبت از خداست و هر که محبت می نماید از خدا مولود شده است و خدا را می شناسد، و کسی که محبت نمی نماید خدا را نمی شناسد، زیرا خدا محبت است.
پس میگه که همدیگه رو محبت کنی، محبت از خداست. و زمانی که شروع میکنیم به محبت کردن، این موقع است که این محبت شروع میکنه چی؟ جاری شدن. اگه جلوش میستی دیگه محبت قطع میشه. پس سوال اینه که پس چطور من بتونم شما رو محبت کنم؟ چطور میتونم شما رو محبت کنم؟ همینطور که گفتم، پس من اول باید محبت بشم که محبت کنم، نه از شما بلکه از خدا. این خواهد دوباره کلام خدا میگه خدای خودت رو دوست داشته باش، همسایت رو دوست داشته باش، هم چطور که خودت رو دوست داری. یعنی اول باید خودم رو بپذیرم، دوست داشته باشم، اون موقع هست که من شروع میکنم دیگران رو محبت کنم. دوم قرنتیان 3:17-18، اما خداوند روح هست و جایی که روح خداست آنجا آزادی است. لیکن همه ما چون با چهره بی نقاب جلال خداوند رو در آینه می نگریم، از جلال تا جلال به همان صورت متبدل می شویم، چنان که از خداوند که روح است. پس اینجا چی میگه؟ میگه که من با چهره باز، درسته؟ به صورت او نگاه میکنم. چه چیزی باعث میشه که من عوض میشم، متبدل میشم؟ کاری میکنم الان، یک عملی میکنم، یا چی میکنم؟ میگه ما چون با چهره باز به جلال او مینگریم، مثل اینکه یه چیزایی هست که میاد و منو تبدیل میکنه، درسته؟ چه کاری میکنم پس؟ من میدیگرم. زمانی که شروع میکنم یک عکس العملی نشون بدم، یک کاری انجام بدم، این تشعشع محبت خدا صورت من رو فرو نخواهد گرفت. پس زمانی که من شروع میکنم و سب میکنم و او رو نگاه میکنم با نقاب باز اصلی، اون موقع هست که خدا میتونه با من ملاقات داشته باشه، بتونه با تو ملاقات داشته باشه. خدا با کی ملاقات داره؟ با اون شخصی که خودش خلق کرده، درسته یا نه؟ درسته؟ خدا میخواد الان با تو ملاقات داشته باشه. ما چی گفتیم؟ گفتیم من نمیتونم محبت کنم، اول باید این محبت رو به دست بیارم که بتونم محبت کنم. هستین؟ یا میخواین اصلا دوست داری محبت کنین؟ چرا؟ برای اینکه نرمال، خدا محبت، خدا به خاطر محبتش ما رو خلق کرده. خدا از محبت ما به دنیا آمدیم. خدا محبت است. خدا محبت است. و زمانی که محبت نمی کنم، مثل اینکه ضد خلقت خدا می ایستم، ضد نقشه خدا می ایستم. برای این چیزی که خدا منو خلق کرده نابود می کنم. و زمانی که تصمیم میگیرم برای محبت، هنوز محبت رو درست نمی کنیم، فقط تصمیم رو میگیرم، راه ها رو مهیا میسازم که خدا شروع کنه در من کار کردن. الان وضع کلیسامون، وضع کلیساها نگاه میکنیم، چقدر تفاوت های بین برادر خواهر، چقدر تفرقه های، چقدر جدایی های به وجود آمده. دلیلش چیه؟ بی محبتی، درسته؟ بی محبتی هم باعث کمبودها باعث میشن که محبت به دست نمیاریم. محبت به دست نمیاریم. چند بار شده که توی کلیسا صحبت کردیم، آخه من نمیتونم، ما نمیتونم محبت کنم، آخه این خواهر و این برادر یا هر اسمی که میخوایم ببرین، مشکل داریم محبت بکنیم. چرا؟ برای اینکه نداریم، و نداریم به خاطر اینکه روشهای خدا رو نمیدونیم چطور به این محبت برسیم. به این خاطر میگم که 90% از ما مسیحی‌ها هنوز ملاقات صمیمانه اینطوری با محبت خدا نداشتن. ما با عقلمون ایمان آوردیم، شاید اینم هنوزم 70% میبینم زمانی که با
شبانی میکنم میبینم که هنوزم اینم و اینم شک دارین که خدا واقعا منو دوست داره. چطور میتونه خدا منو دوست داشته باشه؟ پس عزیزان، زمانی که این درس رو باید یاد بگیم، خدا میخواد با شخصی که خودش خلق کرده ملاقات داشته باشه، نه شخصی که تو از خودت ساختی. تمام زندگیمون از گذشته تا ایمان آوردن پر از درد بود، زحمت بود، شکست بود، بار بود. ما گناه کردیم، دیگران باعث گناه شدن و تلخی و ناراحتی در زندگی ما به وجود آوردن. این پر شدیم و اون بعد از یه مدتی بر حال از طریق فرهنگ ما، از جایی که ما زندگی میکنیم، یک حبابایی برای خودمون درست میکنیم و دیگه از اون شخصی که خدا خلق کرده دور شدیم. یه شخصیتی ساختیم، یک شخصی رو ساختیم که خدا خلق نکرده. به این خاطر با این ماسک، با این نقاب اشتباه، با این نقاب دروغ وارد خدا میشیم، یعنی جلوی خداوند میاییم و شک میکنیم. چرا من محبت به دست نمیارم؟ تلخی، ناراحتی، بی ایمانی، زخما، نبخشش باعث میشه که یک ماسکی برای خودمون درست میکنیم. دلسوزی برای خودمون، خود دلسوزی، وای با من چه کاری کردن، همه اگر این مشکل ها نبود من اصلا زندگی من عوض میشد و نمیدونم هزار تا دلیل های آوردیم. با این ماسک میاییم جلوی خدا و سعی میکنیم با خدا ملاقات داشته باشیم. آیا خدا با من ملاقات داره؟ با کی داره؟ با یه چیزی داره که وجود نداره. این ماسک واقعیت نیست، یه چیزی است که خودمون ساختیم و میگیم تسلی بده به من. میگه من میخوام به تو تسلی بدم، فقط تو الان این ماسک رو گذاشتی روی خودت، جلوی خودت. به این خاطر نمیتونم این تسلی رو بدم. یه قسمتایی از این برحال، از این جرق، از این تشش های محبت خدا به من میخوره، فقط کلن قلب من با این چیز بسته شده. یا هم یه قسمتی دیگه هم هست که یک ماسک دیگه ما میگذاریم که بعضی وقت ما، مثلا من این ماسک رو خیلی زیاد داشتم، به خاطر کمبودی، به خاطر شکست ها، به خاطر درد ها، به خاطر بی محبتی ها، یک ماسکی در من به وجود آورده بودم که با همه میخواستم اینطوری باشم که خودشون میخوان، نه من هستم. خودم نبودم، بلکه یه چیزی بود که خودم ساختم و با این ماسک میام جلوی خداوند میگم که من میخوام با تو ملاقات داشته باشم. چهره خدا چی گفتیم؟ و ما با نقاب، با چهره بی نقاب میایم به حضور خداوند، نگاه میکنیم و از جلال به جلال متبدل میشیم. این جلال خدا اینجا محبت خداست که پر از جلاله. اونجاست که تبدیل میشیم، اون موقع هست که صورت خدا در ما قرار میگیره و با این نقاب میام و فکر میکنم با خدا ملاقات دارم. به این خاطر این نقاب من رو جلوی من و جلوی خداوند میگیره. به این خاطر نمیتونم این ملاقات رو با خدا داشته باشم و این نقاب از ترس به وجود آمده که مبادا کسانی دیگه منو طرد کنن. من پس سعی میکنم با همه فرندلیک هی بخندم، همه کارا رو بکنم که به هر حال منو طرد نکنن. من احساس طرد شدگی میکنم.
یه کسی میگه بله منم میگم بله، یه کسی میگه نه منم میگم نه، یه کسی که دست راست منم میگم دست راست. و با این حال میایم به حضور خداوند و متاسفانه اینم به دست نخواهیم آورد. یا ما برای خودمون بت‌هایی درست میکنیم، سعی میکنیم یه کسی دیگه ای باشیم. چرا؟ برای که ما خودمون رو میشناسیم و میبینیم که چقدر ضعف، چقدر درد، چقدر کمبود در ما وجود داره. و زمانی که به خودمون نگاه میکنیم میبینیم که آخه چطور میتونه خدا منو دوست داشته باشه. و بت‌هایی برای خودمون درست میکنیم و فکر میکنیم اگه اون میبودم، مثل اون میبودم خوب بود. الان میتونیم بگیم که ابیه دوست ندارم آلبرت باشم، من دوست دارم برای که خوشم میاد از او، حرکتاش، صداش، همه چی، من میخوام مثل او باشم. خدا میگه که من میخوام با آلبرت ملاقات داشته باشم. تو یه چیزی ساختی که من نمیتونم با این عکس ملاقات داشته باشم. یا میتونم جورج کلونی که او شبیه منه یکم. من بزرگتر هستم، اون 50 سال من 60. پس اینو برای خودم درست میکنم. یا افرادی هستم به هر حال ورزشکارا یا افرادی که مثلا معروف هستن و اینو ور میدارن و سعی میکنن مثل او باشن، یعنی نه مثل او بلکه او باشن. و اینجاست که مشکل به وجود میاد که خدا میگه که با این ماسک‌ها من نمیتونم ملاقات داشته باشم. من تو رو میخوام، من تو رو دوست دارم. اون چیزی که من خلق کردم اونو دوست دارم، نه این چیزی که تو نگاه میکنی هستی الان. به این خاطرم باورم نمیکنی که خدا تو رو دوست داره. مطمئن هستم 98% افرادی که اینجا نشستن باور نمیکنی که خدا شما رو با تمام عشق و تمام قدرتش تو رو دوست داره. عیسی مسیح میگه که پدر جان دعا میکنم با همون محبتی که تو منو محبت کردی اونا شاگردانو محبت میکنم. یعنی همون محبتی که پدر عیسی مسیح رو دوست داشت با اون پدر ما رو دوست داره. پس چرا بگم در این حال، در این ضعف، در این شکسته ما زندگی میکنیم؟ ها؟ شادی ما کجاست؟ ما این سرود رو خوندیم، شادی خداوند قوت منه. ما بعضی وقت فقط یه چیزایی درست میگه، مرسی خداوند برای این، مرسی برای این، مرسی برای این. اوکی، به هر حال مزمور 103 رو میخونیم، میگیم که شکر کن خدا رو هیجان و فراموش نکن چیزایی که کرده. فقط خداوند الان در حال حاضر من اینجا هستم، الان میخوام یه کاری بکنی در زندگی من. بعد از این یک برادری رو به من میشه و الان باید محبتش کنم. میبینم اخلاقش همه چی فرق میکنه، الان چطور میتونم محبتش کنم؟ و بعد از اینم به خودم نگاه میکنم میگم پر از ضعفه. بعدیش اینه که الان دنیا رو متوجه شدیم و میدونیم که چه ظلمتی در این دنیا هست. نمیتونیم برگردیم در اینجا، هم در مسیحیت هم نمیتونیم درست زندگی کنیم. در اینجا قرار گرفتیم دیگه نمیدونیم چیه، فقط از این حقیقت نمیتونیم فرار کنیم. درسته؟ درد میکشیم و مسیحیت برای ما چی میشه؟ درد و رنج میشه. پس مشکل اینه عزیزان، خدا میخواد ما رو برگردونه. و واقعا به شما میگم از زمانی که سال گذشته هم اینطور خیلی خداوند در مورد این قسمت ها صحبت، خیلی صحبت کرده در مورد این قسمت ها، که واقعا یه کتابی هم بود که گرفته بودم، کتابی بود که اعلام به من داده بود، معمولا برای چیز بود، برای رومینا بود، من برداشتم شروع کردم به خوندن. خیلی چیزا خداوند شروع کرد به صحبت کردن. یک کلام فقط یک قسمتی کلامی خوندم، 2-3 هفته فقط برای این کلام دعا می‌کردم. گفت خداوند معنیش چیه؟ کشف کن، باز کن. بعد از این سمینار ما آمد، سمینار روح القدس آمد و خدا شروع می‌کنه به مثل اینکه می‌خواد یک کاری انجام بده، یک دروازه‌هایی باز کنه که واقعا با محبتش بیاد به قلب ما بخوره، که ما رو آزاد کنه.
تنها عزیزان محبت خدا میتونه آزاد کنه از همه وابستگی ها. به شما قول میدم کسانی که سیگار میکشن، کسانی که الکل میکنن، کسانی که مشکل های دیگه دارن، همینطور از یک ثانیه به ثانیه یک ثانیه عوض خواهند شد. چرا؟ برای اینکه زمانی که این جرقه محبت خدا به این شخصی که خدا خلق کرده بخوره تو عوض خواهی شد. نه اینطوری قسمت به قسمت بعد از 20 سال بیایم آها یک کم عوض شدم. نه، مشکل اینه که ما هنوز نمیدونیم ما کی هستیم و تمام این آلبرت واقعی، این اسم خودت رو بذار، این در تو قایم شده و انقدر زیاد چیزای پوشوندی که اصلا با خودت آشنا نیستی. به این خاطرم باورم نمی کنی که خدا تو رو دوست داره. برادر نور بیا اینجا. بیا اینجا بیست. بیا اینجا. این زمانی که دعا میکردم خداوند این چیز رو به من گفت که یک تقریبا مثل یه نمایش اینجا درست کنم که واقعا متوجه بشین که چطور خدا میخواد با شخص تو ملاقات داشته باشه. زمانی که هفته گذشته یادتون است این نور رو میتونی خاموش کنین؟ این نورهایی که اینجا هستن. نه یاد دست دیزه هیه. یادتون است نه؟ اینجا درسته؟ میتونی اینم ببرین بالا؟ بیا اینجا. خیلی جالبه. سالهاست که اینجا تو این کلیسا هستیم. این تمام پروژکتورها که اینجا اصلا کار میکنن. امروز که میخوام یه نمایشی درست کنم دیدم که همه چی خراب شده. نه؟ دست کیه؟ کار شیطانه. سو هفته گذشته یادتون هست این نور که گفته عیسی مسیح میگه که من نور این جهان هستم؟ نه؟ یادتون هست؟ خدای پدر نور عیسی مسیح گرمی روح القدسه که الان اینجا حضور داره. الان این برادر الان خدا رو شکر ایمان آورده به عیسی مسیح، یا نجات پیدا کرده، الان آمده در زیر نور. اینم نورم اینجاست، خودش هم اسمش هم نوره. بیا اینجا این طرف ببخشید اینجا. سو این نور یکم زیادتره. سو الان با این خدای او رو همینطور که هست پذیرفته، با تمام گناهان، با تمام اشتباه، با تمام شکستا، الان با این حال آمده. فقط چه چیزی تنشه؟ یه ردایی هست یا یک پوستی هست که دور نور رو گرفته و این غرور، خودمحوری، پول، ثروت، شورش، یه چیزایی هست که در زندگی گذشته در او قرار گرفته. کار روح القدس چیه؟ زمانی هم که امروز هم که در مورد پیروی عیسی مسیح صحبت میکنیم، کار روح القدس چیه؟ الان روح القدس اینه که زمانی که این برادر الان میگه که آخر من چطور میتونم خودم رو دوست داشته باشم، مغرورم هستم، بعضی وقت میبینم که خیلی تندروی هستم، بد صحبت میکنم، چه کاری باید انجام بدم؟ الان این یک نمایش ناکاملی است. فقط سعی کنین اینو معنیشو بفهمین. روح کار روح القدس اینه که این تمام چیزایی هست کمک کنه که آزاد بشی، به شرطی که تو میخوای عیسی مسیح رو پیروی کنی، به شرطی که تو میخوای چی کنی؟ محبت بکنی. نه عزیزان، همدیگر رو محبت کنیم، برای اینکه محبت از خداست، برای این خلق شده ایم. سو کار روح القدس اینه به هر حال بعد از یک مدتی که کمک میکنه این غرورها شکست میخورن و این خودخواهی و این آروگانس و هر چیزی که میخوای میتونین اسم ببرین، تکبر، حسودی، دیگران رو طرد میکنه، قضاوت میکنه، حکم میکنه، این الان قسمت به قسمت برداشته میاد یک قسمتی دیگه، یه قسمت پوستی دیگه، یا لایه میگن یا چی میگن، یا و اینجا این قسمت محبت به دنیاست.
الان با این حال میاد خدا رو میپرسته، بگیم که اینجا خداست، یا اینجا خداست یا نور خداست، اینجا میاد میپرسته و اینجا قلبش چیه؟ قلبش اینجا پنهانه. کجا پنهانه؟ پشت این لباسی که دنیا رو دوست داره. و کلام خدا میگه که در اول اول رساله اول دنیا و آنچه در دنیاست دوست مدارید، زیرا اگر کسی دنیا رو دوست دارد محبت پدر در وی یخته. اگر کسی که دنیا رو دوست داره محبت خدا نمیتونه اونجا باشه. و با این حال میخواد با عیسی مسیح زندگی کنه و پیروی کنه. دنیا، شهوت و هر چیزایی که در این دنیاست میخواد به دست بیاره و این قلب پنهان میمونه. این نور واقعی که خدا خلق کرده اونجا هنوز مخفی است. الان نورم نگاه میکنه به این چیزایی که الان اینجا هم افتاده، میگه که آخر من چقدر مغرور بودم و چقدر چیزایی بودم، آخه خدا چطور میتونه منو دوست داشته. بعد از یک مدت کلام رو میخونه، میگه که دنیا رو نباید دوست داشته باشه. میبینی که من دنیا رو دوست دارم، آخه چه کار کنم خداوند؟ من میبینم کشیده میشم اونجا، یه شهوتایی هستن، یه وسوسه هایی هستن، چطور میتونم آزاد بشم؟ کار روح القدس اینه که الان مدت ها طول میکشه که یواش یواش کمک میکنه. روح القدس میاد میگه که اوکی، من کمکت میکنم که تو در این قسمت آزاد بشی. یه قسمت دیگه هم برداشته شد. بعد از این میاد یک پوست مذهب. آها، الان من میخوام واقعا خدا رو خدمت کنم، الان من میخوام واقعا برای خدا همه کار رو انجام بدم. چی میفته؟ توی حرکت میفته که فکر میکنه الان هر چقدر کار کنه برای خدا، خدا او رو بیشتر دوست خواهد داشت، بعد از این میتونه به شما محبت کنه. این میشه مذهب. باور نمیکنه که خدا او رو همینطور که هست، اینطوری که نگاه میکنه، خدا میگه که من اونو دوست دارم، اون اونجاست، من اونو دوست دارم. هنوز باور نمیکنه، میگه که نه، من باید کار کنم برای خدا، برای اینکه باید الان برم احکام خدا چی میگه، باید این کارا رو الان انجام بدم، شریعت رو انجام بدم. بعد از یه مدت ورشکست میشه، میگه، متوجه میشه که من نمیتونم. چرا؟ مذهب نمیتونه. چرا؟ برای اینکه هنوز این ملاقاتی که خدا با اون شخصی که بی‌نقابه که نوره، هنوز ملاقات اینطوری نداشت. یه قسمتی نورش در صورتش قرار گرفت، فقط تو قلبش هنوز قرار نگرفته. این سومین قسمت، قسمت همین مذهب. و بعد از این مدت متوجه میشه، یهو باور میکنه، میگه که اوکی، من احتیاج نیست کارهایی برای خدا انجام بدم، الان خدا منو واقعا نمیدم، شاید واقعا منو همینطور که از دوست داشته باشه. من که خودم رو دوست ندارم، برای اینکه اینو میبینم، اونو میبینم، اینو میبینم، اصلا میبینم که نه، چطور؟ و دیگران که اصلا منو طرد میکنن، پس چطور خدا منو دوست داره؟ بعد از این یه مدتی این نقاب برداشته میشه. بعد از این میاد یک چیزی دیگه که الان یه چیزایی فراموش کردم به تو بدم. نه، مدال‌های شخصی. اینجاست که الان به یه جایی رسیده که برای از خودش یک شخصی ساخته که خودش نیست و این مدال میگه، نه مدال یعنی جایزه ها، این جایزه هایی که مثلا چقدر کارهای خوبی کرده برای خدا و چقدر کارهای خوبی اصلا کرده، یا و یعنی یک خودشناسی اشتباس از که خودش داره. خودش فکر میکنه به خاطری که این چیزایی که الان دریافت کرده خوبه، انسان خوبیه،
و خدا همینطور که میخواد با اون ملاقات داشته باشه نمیتونه، برای اینکه یه چیزی، این همون ماسکایی که الان صحبت کردم اینطور گذاشته، یا خودش نیست بلکه یک چیزی برای خودش درست کرده و اینم به وسیله، بگم به وسیله میتونه باشه، تلخی هایی هست، زخمه هایی هست به دست آورده و به این خاطر میخواد این قلب خودش رو محافظت کنه، به این خاطر این چیز دیگه درست کرده برای خودش، شخصیت دیگه درست کرده که خودش نیست، ضعف خودش اونجا پنهان کرده که مبادا افراد این زخمه رو ببینن یا این دردها رو ببینن بعد از این او رو ترد کنن. پس چی میکنه؟ یک ماسکایی ساخته که بتونه در محافظت خودش باشه، یعنی خودش رو نگه میداره و احساسی نمی کنه که خدا منو محافظت میکنه، برای اینکه خودش باید الان نگه داره. بعد از یک مدت کار روح القدس اینه که این چیزها رو به هر حال بر میداره. این میتونه سالها طول بکشه. روح القدس کمک میکنه و این قسمت هم الان ورداشته میشه. بعد از این مدتی هم نگاه میکنه دوباره نور به این چیزایی که الان هست و میگه که آخه چطور میتونه خدا منو دوست داشته باشه؟ و الان یکم پوستش نازکتر شده. نه سب کن نازکتر شده و این یک پوست خیلی مهمی است. این احساس طرد شدگیه، احساس هست که احساسی هست که من خودم رو طرد میکنم، یک با بعضی هست که بعضی هستن که خودش از متنفر خودشون هستن. چرا؟ برای اینکه دوست ندارن اینطوری که هستن و خودشون رو طرد کردن و در تلخی زندگی میکنن و همینطور هم شکستهای خودشون نگاه کردن و متوجه شدن که خیلی خرابکار، خیلی باعث خرابکاری شدن. به این خاطر در خیلی چیز حساسیه عزیزان و در ته قلبمون خودمون رو طرد کردیم و زمانی که خدا تو رو دوست داره و تو خودت رو طرد کردی، یعنی مثل این که از خدا خودت رو بالاتر کردی. خدا میگه که من تو رو دوست دارم، تو میگی که نه من خوب نیستم، به درد نمیخورم. چرا؟ به خاطر اینکه دایما فقط چیزایی که ظاهر بود نگاه کرده، به ته قلبش نگاه نه. و زمانی که خودت رو ترک کردی هیچ موقع نمیتونی دیگران رو دوست داشته باشی و بعد از این میای به حضور خداوند دعا میکنی، میخوای ملاقات داشته باشی، چیزی دریافتی نمیکنی، برای که در ته قلبت خودتو طرد کردی. و خدا میگه که من با یه کسی که خودشو طرد کرده نمیتونم ملاقات داشته باشم. یه چیزی، یک دیواری ساختی و زمانهایی طول میکشه و زمانی که به اون جایی میرسیم که به اصل، به اون شخصی که خدا خلق کرده میرسه و خدا او رو دوست داره و روح القدس باز میکنه، اون موقع هست که این تشعشع محبت خدا به اون شخص نور قرار میگیره و این شروع میکنه به درخشید، به اون شخصی که خدا خلق کرده میرسه و خدا او رو دوست داره و روح القدس باز میکنه. اون موقع هست که این تشعشع محبت خدا به اون شخص نور قرار میگیره و این شروع میکنه به درخشیدن. الان متاسفانه این نور بگم که کمه، فقط این مثل آینه ای میشه. الان نمیدونم، یه قسمتی هست که اینجا به هر حال این نوری که از اونجا میخوره چیز میشه، پخش میشه پیش شما. این محبت خداست، که محبت خدا زمانی که میاد به نور میخوره، به اون نوری که خدا خلق کرده
و این نور خودش رو پذیرفته و اون موقع هست که این نور از اینجا مثل یک آینه شروع میکنه به درخشیدن. اون موقع هست که یهو نور متوجه میشه من میتونم محبت کنم. چرا؟ الان در محبت خدا قرار گرفته، الان با این حال زندگی میکنه، نور زندگی میکنه با خدا که نور رو دوست داره. و در این نورم ضعف ها هست، اشتباه ها هست، چیزای مثبته، چیزای منفی هم هست، فقط میدونه که من مورد محبت هستم. چرا؟ برای اینکه این نور اصلیه که خدا خلق کرده و خدا این نور رو عاشقانه دوست داره و اینطوری انتخاب کرده. این نور از این ارجان فرق میکنه، همه منحصر به فرد هستیم، یعنی تک هستیم، و خدا میگه که من نور رو اینطوری خلق کردم. نور خودت رو باید اینطوری بپذیری، اون موقع هست که این تشعشع محبت من به تو میخوره، اون موقع هست که میتونی به دیگران محبت کنی. به این خاطر عیسی مسیح در محبت من بمان، و زمانی که در من بمانین اون موقع میتونی محبت کنی، بدون من نمیتونی کاری انجام بدی. و زمانی که نور الان اینطوری زندگی میکنه در همه جا میره، الان این قسمت های اینجا الان اینطوری هم به چیز نیست، واقعا کار شیطان کار الان روح القدس کار چیز زندگی نور چطوره الان میره سر کار در زیر محبت خداست. این محبت خداست که الان شروع میکنه به درخشیدن. میره نمیدونم هر جایی که الان میتونی اسم ببری، نه فقط تو کلیسا، هر جایی که هست اینجاست که الان تصور کنیم مثل اینکه نور دائما هم اینجا میخوره، یا هر جایی که هست الان ببینید ارجان نه الان صورت ارجان چی شد؟ صورت ارجان نور افتاد، الان درخشیده شدی، نه؟ چرا؟ درخشان شدی. چرا؟ برای اینکه الان روبروی محبت خدا قرار گرفتی و الان ارجان نگاه میکنه میگه که با چه عشقی تو منو دوست داری؟ من آخر این هستم، اون هستم، کی اون رو دوست داره؟ اون از اون چشمه محبت الان آمده و شروع میکنه به محبت کردن. و زمانی که بعد از یه مدت غرور نور بگیم غرور پیدا کنه، یا مثال میگم یه چیزی از خودش درست کنه، آه من چقدر مهم هستم، چقدر چیز هستم، دوباره بسته میشه، توبه میکنم خداوند غلط کردم، باز میشه، میگه که در محبت من بمان. اگر احکام منو نگه داری، نه شریعت رو، احکام منو نگه داری، در محبت من میمونی. اینجا فکر میکنم اینجا درخشش زیادتره. آها اینجا الان میبینم که الان صورت ها روشن میشن اونجا. یا سو کیش ما رو محبت میکنه؟ به وسیله نور. نور اجازه داد، گفته بله خداوند من میخوام تو رو پیروی کنم. و درده این چیز لباس ها در آوردن، درده. و زمانی که در میاری میبینی که الان با چه شادی زندگی میکنه. توی طوفان میافته، میدونه که من مورد محبت هستم، بابا منو دوست داره، عیسی منو دوست داره، من عاشق پدر هستم. و شروع میکنی خدا رو پرستش کردم، برای که میدونی که با چه عشقی او تو رو دوست داره. و هر کاری که میکنی برای خدا، به شما قول میدم فقط به خاطر محبت این کار رو میکنی، نه به خاطر وظیفه خودته. پدر منو دوست داره، برای اینکه من دائما تمامی چیزهایی که به من داده انجام میدم. و پدر منو دوست داره و بیشتر از به من نشون خواهد داد که شما تعجب کنید. عیسی مسیح میگه لذت بخش اینطوری زندگی. برای این خوانده شدیم، برای این خونه عیسی مسیح ریخته شده. اون موقع دیگه سخت نیست محبت کردن. و سختی اون موقع میاد به خاطر اینکه این غرور، کله شخی، ما نمیخوایم احکام خدا رو نگه داریم. زمانی که مشارکت با خدا داریم، زمانی که در کلام من میمونیم، زمانی که
زمانی که این موعظه ها رو میشنویم، خدا اول صحبت میکنه، میگه که ببین اینه، الان متوجه شدین، دیدین با امکان هست، تو میتونی محبت کنی، روش رو به تو نشون دادم، پس برو انجام بده، برو خدا رو جستجو کن، برو تمام کارهایی که در زندگی تا بگذار کنار، توبه کن، بازگشت کن، بگی خدا من از امروز به بعد اگه من دنیا رو دوست داشته باشم نمیتونم در محبت تو بمونم، پس نمیتونم محبت کنم. بعد از این میای کلیسا فقط همینطور هللویا هللویا همه چی اوکیه، این ماسک رو بیده گذاشتی و در حضور خداوند میخوای پرستش کنی، نمیتونی پرستش کنی. پرستش میدونی یه چی؟ پرستش یعنی محبت کردن، عشق بازی با خدا. میدونستی؟ قربو صدقه کردن عالی زیبا هست، شروع میکنی به پرستش کردن، نه بخاطر اینکه الان وقت پرستشه، یه رو به شیش رو میکنیم، شیش تمام میکنیم. درسته؟ عشقه؟ به این خاطر من میبینم که زمانی که پرستش میکنم میبینم صورتهای شما رو میبینم، بی تفاوت بعضی قضاوت نمیکنم، فقط عاشق عیسی نیستی، این جرقه نخورده تو رو، یه چیزی دو قاب‌هایی گذاشتی برای خودت و اینجاست که باید خودمون رو جستجو کنیم و باید نگاه کنیم که خداوند چه چیزایی در زندگی من هست باید عوض بشه. من میدونم که خیلی زخما باعث میشن، کمبودهای محبت باعث میشه که تمام این چیزا رو میگذاریم اونجا. فقط خدا امروز میخواد به ما بگه که امکان هست در محبت من بمونید و اینجا که یک دیگر رو محبت نمایین. این حکم خداست، زیرا که محبت از خداست و هر که محبت می نماید از خدا مولود شده است و خدا رو می شناسد. چرا می شناسه؟ برای که روز به روز این جرقه‌ای محبت خدا رو دریافت می کنه، در این نور خداونده که همه چی مشخص می شه و می شناسد. و کسی که محبت نمی نماید خدا رو نمی شناسد، زیرا خدا محبت است و ما دانسته و باور کردیم آن محبت را که خدا با ما نموده است. خدا محبت است، هر که در محبت ساکن است، ساکن هست یعنی در اونجا مونده، در اون زندگی میکنه، در خدا ساکن است و خدا در وی. در محبت خوف نیست، بلکه محبت کامل ملاقات صمیمی با خدا. محبت کامل خوف را بیرون می اندازد، زیرا خوف غضب دارد و کسی که خوف دارد در محبت کامل نشده است. یعنی ترسی، این ترس و نگرانی، این چیزایی که ما خودمون رو پوشوندیم، یا فقط زمانی که محبت میخوره تمام ترس، تمام نگرانی یا تمام شکهایی در ما وجود داره، همه چی از بین میره. ترس از شک میاد، ترس از نگرانی میاد، ترس از بی ایمانی میاد، یا همه چی از بین خواهد رفت. و ما او رو محبت می نماییم زیرا که او اول ما رو محبت کرد. عزیزان، این کلامی بود که امروز خدا با ما صحبت کرده و الان یه لحظه وقت بذاریم برای دعا کردن. یکم الان متوجه شدم یکم دیر شده، مرسی نور. میتونیم چراغ رو روشن کنیم؟ زیرا همین است محبت خدا که احکام او رو نگه داریم و احکام او گران نیست. عیسی مسیح، مرسی برای فیض تو خداوند که امروزم با ماست خداوند، برای این محبتی که امروزم به ما میکنی، که راه رو و روش رو به ما میخوای نشون بدی که بتونیم خداوند این محبت تو، در محبت تو بمونیم. و الان دعای من اینه که من میدونم اینجا همه ما، منم همینطور این مشکل رو داریم، ما هنوز نمیدونیم ما کی هستیم و خداوند الان دعا میکنیم خداوند تو
قبل از همه چی خداوند این مکاشفه رو بهش به تک تک ما ببخشی که چقدر ما رو دوست داری و با چه عشقی ما رو خلق کردی. خداوند دعا میکنم این چشمای قلب ما رو روشن کنی که واقعا به عمق خودمون نگاه کنیم. اون شخصی که تو خلق کردی به اون میگی که من تو رو دوست دارم. نی چیزایی که ما برای خودمون ساختیم. الان یه لحظه اینطور خوب میشه نگاه کنیم و خداوند میگه که باور کن اون کسی که من خلق کردم که تو هستی. من تو رو با اسم خواندم. هنوز در شکم مادرت بودی من از تو اطلاع داشتم. هنوز نبودی من میدونستم و تو رو دوست داشتم و من میخواستم تو باشی. الان نگاه کن به خودت، نه به این چیزی که خودت ساختی از خودت، بلکه به اون که خدا خلق کرده. و خدا میگه که شروع کن به باور کردن. شروع کن به باور کردن که من تو رو با تمام ضعفت، اشتباهات، حتی کمبودها دوست دارم. باور کن که برای اون شخص که تو هستی من خونم رو ریختم. از من بطلب و من لایه به لایه تو رو آزاد خواهم کرد از تمام ماسکا، از تمام تصورهای اشتباه هست که از خودت و از خودم داری. باور کن که تو مهم هستی و با ارزش هستی، اینکه تو کار دست من هستی. من در تو عطاها و استعدادهای عالی گذاشتم. چیزی کمی نداری. فقط این لایه ها باعث شدن، این چیزهایی که از خودت ساختی باعث شدن که این گنج ها در تو آشکار نشن. به این خاطر حسودی میکنی به دیگران. به این خاطر قضاوت میکنی، حکم میکنی. عزیزم، خدا میگه تو عزیز من هستی. من روح خودم رو در تو دمیدم. او در توست. از او کمک بخواه. او کمک کننده هست که آمده تو رو هدایت کنه که آزاد بشی.